سلام علیکم رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام رحمت الله و برکاته. دعای پدرمون حضرت آدم علیه السلام را تفسیر می‌کردید وقتی توبه کردن به سوی الله گفتید. بله، حضرت آدم علیه السلام وقتی که الله تعالی ایشان را از جنت به زمین پرتافت و وقتی که به زمین افتادن همراهی حضرت حوا علیه السلام به سوی پروردگار عالم بازگشت کردند. خیلی که الله تعالی در سوره اعراف نقل کرد، گفتند که قال ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. پروردگارا، ما به نفس خویش ظلم کردیم. ربنا ظلمنا انفسنا، پروردگارا ما به خویش ظلم کردیم. و ان لم تغفر لنا، اگر تو ما را مغفرت نکنی و ترحمنا، ما را رحم نکنی، لنکونن من الخاسرین، ما از جمله ضرر دیدگان میشویم. وقتی که این دعا را کردند، الله سبحانه و تعالی توبه آنها را قبول کرد، دعای آنها را قبول کرد. شیطان که توبه نکرد و بر گناه بر دوام رفته ایستاده است، او را الله تعالی هدایت نکرد و او را گمراه کرد. بنابراین کسی که خواهد به آدم علیه السلام پیروی کند، پس به گناههای خود توبه کند، روی به الله تعالی آرد. والله اعلم.